سلام، امروز میخوایم ببینیم چطور میتونیم کار معرق چرم انجام بدیم و این کوچولوهای بامزه رو روی کارهای چرمی خودمون درست کنیم. پس با من همراه باشید. برای این کار نیاز دارید به یک آستر نازک مثل آستر سوزنی، یه عدد کاربن و یه طرح کاغذی که حالا میتونید طرحتون رو یا پرینت بگیرید یا حتی خودتون نقاشی بکنید. ولی حتما باید روی طرح کاغذیتون رو کامل با نوار چسب بپوشونید یا اینکه طرح پرینت گرفته‌تون رو روی کاغذ روغنی پرینت بگیرید. من طرحم رو روی کاغذ معمولی پرینت گرفتم، بنابراین کاملا روی طرحم رو با کاغذ نواری با چسب نواری پوشوندم. در مرحله بعد قسمت‌های اصلی طرحتون رو با کمک کاربن روی آستر سوزنی کپی می‌کنید. لازم به کپی تمام جزئیات طرح نیست و همون قسمت‌های اصلی و عمدتاً دور تا دور طرح رو کپی بکنید کافیه. توی این مرحله از چسب کاغذی استفاده می‌کنید که همونطور که قبلا گفتم روی طرح کاغذیتون که کاملاً با چسب نواری پوشوندین قرار میدید و قسمت مورد نظر رو روی چسب کاغذی کپی میکنید. البته توجه داشته باشید برای طرحهایی که پرینت گرفتید میتونید از کاغذ روغنی برای پرینت استفاده کنید. دیگه در این صورت نیازی به پوششون با چسب نواری نیست. بعد از کپی قسمت مورد نظرتون روی چسب کاغذی رو جدا میکنید و روی چرم میذارید و دور تا دور اون رو با کمک کاتر برش میزنید. توی این مرحله تکه های مختلف پازل چرمیتون رو روی همون طرحی که روی آستر سوزنی کپی کرده بودید میچسبونید. پشت هر تکه رو چسب میزنید و به دقت سر جای خودش قرار میدید. مرحله آسونیه اگر که شما به دقت تکه های چرم رو برش زده باشید. توی این مرحله دوباره از کاربن استفاده میکنید، منتها این دفعه طرحتون رو روی چرم اصلی که میخواید معرقتون رو روی اون بچسبونید کپی میکنید. بعد از اینکه این قسمت رو کپی کردید دو کار میتونید انجام بدید، یا اینکه این قسمت رو کاملا از روی چرم خارج بکنید، یعنی ببرید و این قسمت رو خارج بکنید و بعد معرق چرمتون رو از قسمت زیر چرم به داخل قسمتی بریده شده هدایت بکنید و بعد دور تا دور اون رو بدوزید، یا اینکه نه میتونید معرق چرمتون رو مستقیما روی چرم بذارید و بعد اون رو بدوزید. توی اسلایدهای بعدی شما میتونید هر دو تا روش رو ببینید. Dance in the midnight street under stars that skip a beat. Graffiti tells a story loud in the splash of urban crowd. Chalk lines trace the pavement dreams, canvas waiting for moonbeams. Brush strokes on the concrete bright, art that shines from day to night. Masterpieces in the dark, every wall a spark, silent symphony of hues in this gallery of views. Statues made of shadow script, whisper secrets softly lipped. Paintings live through fleeting nights in the city's wild skies. Ink spills from a hidden heart where every corner is a part of a never-ending show in the city's underglow. Crunched paper yet to unfold, stories waiting to be told. Murals that the rain defends, artwork dancing round the bends.